امشب در 24 بار دیگه چرخش 180 درجه ترامپ. او میگه حملات برنامه‌ریزی شده امشب علیه ایران رو لغو کرده. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی بعد از تهدید نظامی ایران گفت مذاکره با تهران با موفقیت در مراحل پایانیه. ادامه واکنش‌های تند در تهران به تهدیدهای نظامی پیشتر آمریکا. قالیباف میگه استراتژی اشتباه زیرساخت‌های انرژی و بازارها رو منفجر میکنه. و آغاز بزرگترین رویداد فوتبالی جهان در مکزیک. جام جهانی 2026 با انجام 2 بازی کلید میخوره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دونالد ترامپ در چرخشی دوباره میگه بعد از تایید گفتگوها در بالاترین سطح رهبری جمهوری اسلامی حملات برنامه‌ریزی شده امشب علیه ایران رو لغو کرده. او میگه زمان و مکان امضای توافق به زودی اعلام میشه. این در حالی که در ادامه تنش میان آمریکا و جمهوری اسلامی رئیس جمهوری آمریکا پیشتر گفته بود امشب به شدت به ایران حمله میشه و در آینده نه چندان دور آمریکا جزیره خارک رو هم تصرف میکنه، هرچند که ساعتی بعد گفت از اینکه آمریکا در حال حاضر آمادگی این کار رو داره یا نه اطمینان نداره. همراه هستیم با خبرنگارانمون سمیرا قرایی از کاخ سفید و اردوان روزبه از استودیو دیگرمون در واشنگتن. سمیرا، من غافلگیر نشدم، میدونم که تو هم احتمالاً غافلگیر نشدی، نه از پیام اول آقای ترامپ نه از پیام الانش که 180 درجه متفاوت با اون هست. فکر می‌کنم دیگه تقریباً دست کم ایرانیان در این مدت آشنا هستند با اینکه چقدر آقای ترامپ حرفای ضد و نقیض در مورد جنگ زده. و به شکل مداوم بالا پایین داشتیم زیگزاگ هایی که آقای ترامپ میزد و این چیزی که امروز صبح نوشت راجع به جزیره خارک دیگه گویی همه تنش‌ها رو به ماکسیموم، به بالاترین حد خودش در کمتر از 24 ساعت تصمیم داشت برسونه. البته نکته‌ای که وجود داشت امروز اینجا فرداد که یه مقدار غافلگیر ما رو کرد این نوشته جدیدش که گفت همه چیز رو لغو کرده و کنسل کرده، این بود که ماشین‌های زیادی اینجا جلوی کاخ سفید پارک بودن که همگی متعلق به بلند رتبه ترین افراد کابینه آقای ترامپ بودن. آقای هکسس و ژنرال دنکین از صبح اینجا بودن و زمانی که رفتن نیم ساعت قبل از اینکه برنامه تو شروع بشه کاخ سفید رو ترک کردن. بعد از این بود که نوشته آقای ترامپ مبنی بر لغو حملات منتشر شده بود. اینها از صبح اینجا بودن. خروجشون از اینجا رو من خودم دیدم. به جز آقای هکسس و آقای ژنرال دنکین افراد دیگری هم حضور داشتن. هم آقای ونس و هم آقای روبیو هم خودروهاشون اینجا پارک بود. یعنی جلسات مداوم اینها امروز اینجا در کاخ سفید برگزار داشتن میکردن و نشون دهنده جدیت، نشون دهنده پرتنش بودن این فضا بود. آقای ترامپ صبح که اون نوشته ترو سوشال رو منتشر کرد به این اشاره کرد که امشب حملات سنگینی رو انجام خواهد داد. در واقع 2 بخش داشت، هم یکی حملات سنگین پنجشنبه شب به وقت تهران بود، هم دیگر این که در یک آینده نچندان دور خارک رو خواهیم گرفت. پیشتر هم در این 24 ساعت گذشته راجع به تصاحب نفت، تصاحب انرژی ایران صحبت کرده بود، راجع به این که اگر همه چیز رو نابود بکنن برای سازندگی ایالات متحده میتونه وارد بشه، نصف نفت رو برداره و سازندگی رو انجام بده. از این دست صحبت ها آقای ترامپ در این 24 ساعت زیاد انجام داده بود و بعد مباحثی مبنی بر این که آیا به لحاظ نظامی آماده هستند یا نه آمد با فاکس، شبکه خبری فاکس صحبت کرد. فاکس اند فرندز در اون برنامه گفت که نمیخوام نیروی زمینی بفرستم. بعد گفت حالا شاید با نیروهای ویژه‌ای بشه این اقدام رو انجام داد. از اون سمت عبور و ترددی که ناو هواپیمابر کوچک USS باکسر داره انجام میده که از سمت سنگاپور خارج شده به سمت غرب آمده
البته هنوز اصلا نزدیک به خاورمیانه و این منطقه نیست، ولی 2-3 روزیه که اونجا رو ترک کرده. تا اونجا که من امروز با پرسجو متوجه شدم 2-3 روزه که به سمت غرب راه افتاده. 2 ناو هواپیمابر کوچک، اینها در اون کلاس لینکلن نیستن که داریم راجعشون صحبت میکنیم، از جمله پورتلند، اونها هم بهش پیوستن. نیروهای ویژه‌ای دارند که اگر قرار باشه جزیره اشغال بشه اینها میتونن کمک بکنن. همه این تحولات در جریان بود و این نکته هم بگم که منابع آگاه آمریکایی امروز به CNN گفته بودن که داستان جزیره خاک و تصرفش از مدت‌ها قبل بحثش روی میز بوده، راجبش صحبت شده، منتها چون عملیات پر ریسکی هست گذاشته بودن برای آخرین مرحله، یعنی جایی که اگر تصمیم بگیرن که این کار رو انجام بدن، از اون به بعد میدونند که شریان مالی جمهوری اسلامی رو قطع کردند و جمهوری اسلامی رو میتونن در یک بازه زمانی کوتاه به زانو در بیارن و شکست بکنن و بتونن به خواستشون برسن. حالا همه اینها الان رفت به یک حالت توقف. هکسس جنرال دنکین کاخ سفید رو ترک کردند. حمله امشب آقای ترامپ میگه که انجام نخواهد شد، میگه در جزئیات و در کلیات توافق انجام شده و همه طرفین هم از اردن گرفته تا پاکستان و قطر و ترکیه و امارات و مصر، همه کشورهای خاورمیانه رو آقای ترامپ در نوشته‌اش ردیف کرده. همه موافقند. زمان و مکان امضا هم متعاقباً اعلام خواهد شد. این آخرین جاییه که فردا آقای ترامپ ایستاده. و اردوان، پیش از این حرفای آقای ترامپ، حالا من دارم هی رصد میکنم، مقامات ایرانی تا این لحظه هنوز واکنش رسمی نشون ندادن، اما قبل از این تغییر جهت آقای ترامپ واکنش‌های تندی از سمت مقامات ایرانی شنیده بودیم که جنگ رو به مراحل دیگری خواهند کشوند و حتی تهدیداتی مثل منافع ایلان ماسک رو مطرح کرده بودن. فکر میکنم طلایی ترین جمله رو محمد باقر قالیباف رئیس مجلس ایران گفته بود که شما ایران متفاوتی رو خواهید دید. در واقع بحث بر سر این هستش که حملات 2 روز گذشته و تهدید به حمله سوم که امروز در واقع مطرح بود که قاعدتاً به وقت واشنگتن دی سی باید ساعاتی دیگه شروع میشد، به چند نکته متفاوت‌تر در واقع طرح موضوع میکرد. یکی بحث خارک بود که خب ما در شایعات یا در گفتمان‌های غیر رسمی شنیده بودیم چه این صحبتی رو، ولی به این رسمیت چیزی طرح موضوع نکرد بود و برای جمهوری اسلامی این یک بحث بسیار پیچیده و خطرناک بود. واکنش‌ها در ایران به همین دلیل از طرف قالیباف و همچنین خبرگزاری فارس با تاکید بر این که اونها اهدافی رو مورد هدف قرار خواهند داد که جهان رو تحت تاثیر قرار بده، مسیر بحث رو به شکل دیگری بردن. واقعیت اینه که قالیباف صحبت‌هایی که در ارتباط با همین مسئله کرده، تاکیدش بر این هستش که ژئوپلیتیک منطقه رو در واقع روش هدف قرار نمیده، بلکه مسئله اقتصاد و حامل‌های انرژی رو داره مطرح میکنه. به نظر من آقای قالیباف قاعدتاً نقطه ضعف ماجرا رو میدونه. تشویش و نگرانی از بحران در بازارهای اقتصادی و بازارهای حامل انرژی بزرگترین نگرانی برای آقای ترامپ هستش و به نظر میاد قالیباف برای همین این مسئله رو ترک کرده. و مسئله مهمتر اینه که حالا عملاً اینها پا رو دارن فراتر میذارن و دارن تلاش میکنن که گروه‌های مختلف اقتصادی رو درگیری این ماجرا بکنن، از جمله بحث زدن اهدافی که مرتبط با مجموعه شرکت‌های ایلان ماسک هستش. یکی از همین مسائل CNBC در یک گزارش به طور مشخص میگه که چنین اهدافی میتونه بسیار گسترده باشه، چرا که طرف ایرانی داره تاکید میکنه که برنامه‌ریزی ها، سیستم های رصد، GPS ها، همین از طریق ماهواره‌ای هستش که شرکت های ایلان ماسک داره انجام میده و هر کدوم از اینها چون به نوعی درگیر حملات به داخل ایران هستن، پس میتونن هدف مشروع جنگی محسوب بشن. خب این یه گستره بزرگی میشه از ایجاد ناامنی در حتی بازارهای اقتصادی. درست ایلان ماسکی که حالا به زودی شرکتش هم داره وارد بازار بورس میشه و حتی چنین چیزی صحبت‌های یه عکس‌العملی هم در بازار بورس ایجاد کرده. پس به نظر میسه طرف ایرانی بزرگترین نگرانیش اینه که در میدان جنگ ممکنه نتونه در رویارویی‌ها به اندازه کافی اون قدری که ایالات متحده آمریکا بهش حمله داره میکنه بتونه جبران کنه. به همین دلیل سیاست جمهوری اسلامی
ایجاد ناامنی در دیگر مراکز یا دیگر محافل هستش، مثل بازارهای انرژی، مثل حاملهای نفت، مثل چیزهای از این دست، تا بتونه دنیا رو به این نگرانی ببره و اونها رو وادار بکنه که جلوی آقای ترامپ رو بخوان بگیرن. حالا به نظر میرسه با این پیام آقای ترامپ، البته من فقط یه چیزی از یه خبرگزاری داخلی دیدم که نوشته بود که تهران تکذیب میکنه، خبرگزاری فارس، من داشتم نگاه میکردم، نوشته که با یه منبع نزدیک به تیم مذاکره صحبت کرده، هیچ نوع توافقی انجام نشده، هیچ نتیجه هم تهران نرسیده، از مواضعش هم نمیخواد عقب نشینی بکنه. ممنونم از هر دوی شما. همکاران اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما. بهنام طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی ها، از واشنگتن به ما پیوسته. آقای طالبلو، میدونم سوال بسیار دشواری است، ولی چطور میخونید بین خطوط حرفای آقای ترامپ را؟ آخه اینقدر تفاوت از چند ساعت پیش تا الان واقعا شگفت آوره برای خیلی ها. اینم اشاره بکنم که در این دقایق گذشته الان خبرگزاری فارس مدعی شده که ایران هیچ متنی رو برای توافق تایید نکرده. این برخلاف ادعای آقای ترامپ هستش که میگه در بالاترین سطح رهبری ایرانی توافق اولیه رو تایید کردن. چطور میشه فهمید که او واقعا کجاست، به دنبال چیست و آیا به توافق رسیدیم یا جنگ به سایه رفته؟ چه اتفاقی داره میفته؟ ممنونم از دعوتتون فرداد خان. بازم اون سوال کلیدی رو پرسیدین و اشاره من به اون سابقه دونالد ترامپ در سال اول در ترم دومش خواهد بود. در سال اول، در 9-10 ماه اخیر ریاست جمهوری ترم دوم ترامپ، ما دیدیم که ایشون از فشار حداکثری به مذاکرات، به بمباران، به حمایت سیاسی از اروپا در سازمان ملل حاضر بود راهبرد سیاسی و امنیت ملی آمریکا رو در رابطه با سیاست خارجه خودش و آنچه که از جمهوری اسلامی ایران میخواد ببره. بنابراین اون عبارت معروفی که بارها هم شما و بینندگان گرامی از من شنیدین، از دیگران شنیدین، که نه فقط تمام گزینه‌ها در رابطه با آمریکا و جمهوری اسلامی ایران روی میزه، ولی همزمان آمریکا داره میره سمت هر دوتا و همون قدری هم که حاضره مثلا به اصطلاح سر یا رئیس تیم معامله‌گرا یا هیئت مذاکره کننده آمریکا باشه دونالد ترامپ، همزمان هم فرمانده کل قوا خواهد بود. بنابراین مثلا اون محاصره اقتصادی از طریق ناوگروه آمریکا هنوز در منطقه هست، هنوز داره نتیجه اقتصادی میده، هنوز تحریم‌های فشار حداکثری هستن، ولی همزمان هم این نوع مذاکرات داره پیش میره. به عبارت دیگر یک شورکنسفکن سیاسی وجود داره در کاخ سفید که دنبال اینه که در کمترین زمان و با کمترین هزینه سیاسی، مالی، اقتصادی چجوری بزرگترین سودی در رابطه با سیاست خودش و آنچه که جمهوری اسلامی ایران حاضر بتونه بده بگیره. بنابراین دونالد ترامپ هم دوست و هم دشمن رو در یه جا گذاشته الان و اونم در انپاس توییت یا تکست یا سخنرانی بعدی خودشه. میگه که این متن توافق، جزئیات توافق به تایید ایالات متحده، اسرائیل، عربستان سعودی، امارات متحده عربی، قطر، ترکیه، پاکستان، بحرین، کویت، اردن و مصر و دیگران رسیده. یکم غریبه که بخواد اینا رو هم وارد بازی بکنه و کاملا کذب باشه ادعای او که به جای رسیدن. آیا به نظرتون ممکن هست که واقعاً با همکاری کشورهای منطقه، با توافق احتمالی اسرائیل، یک متن کلی آماده شده باشه که تهران چراغ سبزی داده بهش؟ معلوم نیست اگه یک متن کل باشه، ولی شکی نیست یک چارچوب سیاسی وجود داره که یه چیزی کمرنگ‌تر از یه تفاهم نامه میتونی بهش بگی، که هر دفعه مثلا استیو ویتکاف، مشاور ارشد دونالد ترامپ، مثلا تلفن رو برمی‌داره با این کشور رو مشورت میکنه، یا خود رئیس جمهوری این کشوری یا امیرای این کشوری یا نخست وزیرای این کشور صحبت به کاخ سفید میکنن، شکی نیست که در رابطه با آن چیزی که آمریکا از طریق میز مذاکره به دست آورده و بقیه قوای آمریکا در منطقه چجوری شکل خواهد گرفت بعد از عملیات، بعد از جنگ، شکی نیست دارن راجع به این چیزا صحبت میکنن دیگه. بنابراین قریب به اون صورت نیست، ولی چقدر اینی که طرف مقابل یعنی جمهوری اسلامی ایران داره فعلا این خبر رو رد میکنه صحت داره، من در رابطه با اون یه خورده بدبین هستم. یعنی شاید دولت آمریکا یه خورده بزرگ نمایی میکنه
از اون تفاهم یا از اون چارچوب سیاسی و خوبه که مثلا این رو در میان گذاشته و مشورت کرده با دوستان سنتی خودش، حامیان سنتی آمریکا در منطقه. ولی کسی که هنوز این متن رو باید قبول کنه و هم از کانال‌های رسمی و غیر رسمی جمهوری اسلامی یا در سوشال میدیا یا در رسانه‌های اصلی خودشون این حرف رو تایید نکردن، خود دولت جمهوری اسلامیه. بنابراین بایستی منتظر باشیم و ببینیم اگرم آمریکا این متن رو ارائه کرده و آماده کرده، پاسخ نهایی جمهوری اسلامی چی خواهد بود. بایستی منتظر اون باشیم. چون بازی به نظر هنوز تموم نشده، این حرفای متناقض آقای ترامپ رو آدم نمیدونه 100% به بی برنامگی و بی ثباتی و اینکه نمیدونه چی کار میخواد بکنه ترجمه بکنه، یا اینکه واقعا یک سیاست کلان دیگری هست، پلیس خوب پلیس بد هست، داره ایران رو بازی میده. چون هنوز بازی در جریانه، به گمانم سخته که آدم این رو توصیف بکنه. ولی فکر میکنید آیا این احتمال هم وجود داره که بخشی از یک بازی است، به خصوص که طرف ایرانی داره کلش رو تکذیب میکنه، دست کم یک خبرگزاری بسیار نزدیک به سپاه پاسداران داره تکذیب میکنه؟ ممکن هستش که اینا جنگ روانی هست علیه تهران؟ شکی نیست که در مجموع دونالد ترامپ به جنگ روانی علاقه داره و اعتقاد داره و سعی کرده چند بار علیه جمهوری اسلامی این روند و این راهبرد رو پیاده کنه. ولی از اون سمت هم ما باید نگاه کنیم که از کمپین قبل از ترم اول، یعنی از 2015، ایشون خود رو به عنوان یک معامله‌گر در میدان سیاسی شناسایی کرده بود و همیشه هم دنبال افزایش قدرت چانه‌زنی آمریکا بوده در مقابل دوست و در مقابل دشمن. بنابراین امکانش هست که هر دوتا بخش از سوال شما وجود داشته باشه، یعنی که هم جزو یک برنامه حساب شده است و هم مثلا بستگی به میل و منافع شخصی و اون مدت داشته باشه. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی ها از واشنگتن دی سی. در ارتباط با برنامه آمریکا برای تصرف جزیره خارک، CNN در گزارشی به نقل از مقامات پنتاگون گفته طرحهایی برای تصرف این جزیره از ماه‌ها پیش در دستور بررسی ارتش آمریکا قرار داشته، اما به دلیل ریسک بسیار بالا و احتمال تلفات سنگین نیروهای زمینی تاکنون کنار گذاشته شده. در این گزارش آمده در نگاه پنتاگون و کاخ سفید، کنترل جزیره خارک و زیرساخت‌های نفتی میتونه توان اقتصادی جمهوری اسلامی رو به شدت تضعیف کرده و مسیر جنگ رو تغییر بده، اما همزمان یکی از پر ریسک ترین سناریوهای نظامی ارزیابی شده. اما همزمان با خبر نیروی دریایی سپاه درباره حمله به 2 کشتی در تنگه هرمز و تاکید بر اینکه این آبراه به روی تمامی شناورها بسته است، فرماندهی مرکزی آمریکا سنتکام با انتشار تصویری در حساب اکسش اعلام کرده تنگه هرمز همچنان برای عبور کشتی‌های تجاری بازه و در 2 ماه گذشته صدها شناور از این مسیر عبور کردند. به گفته این نهاد، نیروهای آمریکایی برای مقابله با آنچه اقدامات تهاجمی ایران خونده در منطقه مستقرند. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی، به ما پیوسته. آقای ندیمی، به نظر میسه که نه طرف ایرانی نه طرف سنتکام کل واقعیت رو دارن نمیگن، اگر نگیم دارن دروغ میگن، چون به نظر میسه که نه محاصره به طور کامل داره اجرا میشه و نه اینطوری هم هستش که کشتی‌ها خیلی راحت دارن عبور و مرور میکنن. بله، تنگه هرمز حدود در باریک‌ترین قسمتش حدود 21 مایل دریایی عرضش هست و در این 21 مایل در حقیقت 3 مسیر کشتیرانی الان وجود داره. مسیر کشتیرانی که واقعا نزدیک به سواحل عمان هست و مسیر کشتیرانی بین‌المللی در میانه تنگه هرمز که کاملا در آبهای عمان قرار داره و حالا مسیر سومی هم که ایران به وجود آورده در آبهای منطقه‌ای خودش در شمال و جنوب جزیره لارک و در اون قسمت شمالی تقریبا ایران یک کنترلی داره و قایق‌های تندرو سپاه تقریبا اونجا آزادی عمل دارن و برخی کشتی‌هایی که به خواست ایران از اون مسیر عبور میکنن طبیعتا تحت نظارت ایران قرار دارن، ولی جاهای دیگه نظارتی از طرف نیروی دریایی سپاه وجود نداره. فقط اگر زمانی بخوان میتونن که به روش‌های قهری با استفاده از درون، با استفاده از موشک‌های ساحل به دریا یا شلیک قایق‌های تندرو جلوی حرکت کشتی‌هایی رو که در مسیر جنوبی از آب‌های ساحلی عمان یا در مسیر بین‌المللی انجام میگیره رو بگیرن، وگرنه کنترل
ایران از این نظر کاملا روی تنگی هرمز نسبی هستش. از طرف دیگه نیروی دریایی آمریکا در اون خط محاصره دریایی که در خارج از تنگه هرمز در دریای عمان و دریای عرب قرار داره تقریباً کنترل کامل رو داره و خیلی تک و توک پیش میاد که کشتی‌هایی با خاموش کردن دستگاه‌های ترانسپاندر AIS خودشون طوری از مسیر غربی احیانا از نزدیک آبهای ساحلی عمان عبور میکنن که نیروی دریایی آمریکا متوجه نشه. خیلی به ندرت پیش اومده. در بیشتر مواقع این کشتی ها یا به وسیله نیروی دریایی آمریکا متوقف میشن یا از مسیرشون برگردونده میشن، یا اگر هم عبور میکنن پس از مدتی در اقیانوس هند بهشون میرسن و اونا رو تحت بازرسی قرار میدن، مسیرشون عوض میکنن، توقیف میکنن. در نتیجه میشه گفت تا حدی نیروی دریایی آمریکا به خاطر کنترل کاملی که در خط محاصره خودش داره در اینجا کنترل بیشتری داره و همین باعث شده که بتونه از آبهای دریایی کشور عمان تحرکاتی رو انجام بده، کشتی ها رو با نظارت دورادور با استفاده از همین هلیکوپترهای آپاچی، استفاده از هواپیماهای بی‌سرنشین، شناورهای بی‌سرنشین و همچنین کنترل دورادور ناوشکن‌های خودشون تحت نظارت عبور بدن. و البته نمیشه گفت که به طور کامل دست سپاه پاسداران بسته است. هر زمانی که بخوان از ارادهش داشته باشن میتونن شلیک‌های انجام بدن و این با استفاده از درون به خصوص و در مواردی هم به کشتی‌ها برخورد میکنه و آسیب‌هایی به وجود میاره. طبیعتاً کنترل هر دو در منطقه تنگی هرمز نسبی هست، ولی کنترل آمریکا بر کشتیرانی و عبور و مرور کشتی‌ها از کل منطقه تقریباً کامل است. این ادعای این که جزیره خارک یا خارگ رو میخوایم اشغال بکنیم واقعا چقدر با واقعیت میخونه آقای ندیمی؟ برای اینکه همین الان هم جمهوری اسلامی میبینیم کویت رو بهش حمله میکنه، بحرین و امارات متحده عربی رو، قطر رو، تازه اینها کشورهای دیگری هستن که بالاخره تنش سیاسی میتونه ایجاد بکنه، ممکنه پاسخ اونها رو به همراه داشته باشه. اگر واقعا آمریکایی‌ها بخوان خارک رو بگیرن که بیخ گوش بوشهر و بندر گناوه هست، خب دیگه ایران چه محدودیتی داره؟ میتونه اونجا رو یکسره بمباران بکنه. واقعا آیا شدنی هست در شرایط فعلی چنین اتفاقی؟ خب ارتش آمریکا خیلی توانایی‌های زیادی داره، میتونه تاثیر خیلی زیادی روی کارکرد جزیره خارک، البته الان تقریبا از رده خارج شده و صادراتی نداره، ولی میتونه از نظر نظامی تاثیر خیلی زیادی بذاره. در درجه اول میتونه تاسیسات نفتی خارک رو واقعا آسیب جدی بهش وارد کنه و اون از کار بندازه. از نظر تصرف جزیره، از نظر اشغال جزیره خارک به نظر من به هیچ وجه از نظر نظامی و حتی از نظر اقتصادی تأثیری نداره، به خاطر اینکه جزیره خارک صرفاً یک مرکز ذخیره سازی و بارگیری بار نفت خامی هست که از چندین میدان نفتی داخل ایران جمع آوری میشه، در مراکز تولید از گوگرد و ناخالصی‌هاش ازش جدا میشه و این نفت خام در تلمبه‌خانه‌هایی به فشارش افزوده میشه تا برسه به تلمبه‌خانه گوره در شمال جزیره خاک در خاک ایران و از اونجا تمام این خطوط نفتی که از مراکز میدانهای نفتی مختلف به تلمبه‌خانه گوره میاد، از اونجا میاد به منیفولد گناوه در ساحل دریا و از اونجا با لوله های نفت 56 اینچی وارد دریا میشه و به جزیره خارک میرسه. اونجا ذخیره سازی میشه، تثبیت میشه و بعد هم به نفتکش ها در TJT در شرق و آذرپاد در غرب منتقل میشه. ولی اگر فرض کنیم که جزیره خارک به تصرف آمریکا در بیاد، اولین کاری که خب ایران میکنه اینه که انتقال نفت رو از لوله های نفت از تلمبه‌خانه گوره و منیفولد گناوه قطع میکنه به خارک و خارک دیگه هیچ نفتی نداره و از نظر اقتصادی در نتیجه کاملا بی تأثیر هست. البته چند میدان نفتی آفشور در نزدیک خارک هستند که نفت تولیدیشون رو
به خارک منتقل میکنن برای صادرات، ولی بسیار برای فلات قاره، ولی بسیار در مقایسه با نفتی که از مینلند ایران میاد، از خاک ایران میرسه، ناچیز هستش و کم کم تصرف خاک تبدیل میشه به اصطلاح فرنگی میگن یک لایبیلیتی، به یک مسئله تبدیل میشه که چجوری این جزیره رو نگهداری بکنن، چجوری از این جزیره دفاع بکنن. احتمالاً موشک‌ها و درون‌های ایران از فاصله کم از خاک ایران، از جزیره خارگو، از سمت بوشهر به سمت این جزیره راهی میشه و مشکلات و همینطور FPV درون هایی که بردش دیگه الان میرسه از ایران به جزیره خارک میتونه مشکلات زیادی برای نیروهایی که در این جزیره به نسبت کوچک مستقر هستن به وجود بیاره. جزیره که روی مقدار زیادی از مخازن نفتی نشسته و همینطور تاسیس نفتی که هنوز توش مقدار نفت هست و در صورت برخورد موشک و بمب میتونه باعث انفجار آتش سوزی بشه. به نظر من اصلا کار منطقی و عملی نیستش که این جزیره صرفاً به تصرف در بیاد و همجوری نگه داشته بشه. اگر در مجموع یک عملیات گسترده تر برای تصرف کل ایران، برای از بین بردن رژیم اسلامی باشه، بله کاملا منطقی هست، ولی به خودی خود هیچ تأثیری نداره که مشکل هم ایجاد کنه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. پیش از اینکه دونالد ترامپ صحبت از پیشرفت در مذاکرات با ایران بکنه، در کنگره آمریکا شماری از قانونگذاران از جمله عده‌ای از سناتورهای سرشناس جمهوری‌خواه تاکید کردند از تصمیم کاخ سفید برای انجام احتمالی حمله به ایران حمایت می‌کنند. سناتور ریک اسکات در پاسخ به سوال همکارم مرضیه حسینی گفته ترامپ همه گزینه‌ها در قبال تهران رو امتحان کرده و الان در عمل چاره‌ای به جز نابودی سپاه نداره و عملیات نظامی به باور او تنها راه حل باقی مونده است. فکر می‌کنم رئیس جمهور احتمالاً دیگر خسته شده. او هر فرصتی را برای دیپلماسی داده است. بنابراین من شخصاً معتقدم هیچ گزینه جز این وجود ندارد که هر کاری از دستمان برمیآید انجام دهیم تا سپاه پاسداران را نابود کنیم. خوشحالم که رئیس جمهور دیپلماسی را امتحان کرده. همچنین خوشحالم از کاری که او در تنگه هرمز انجام داد. اما چیزی که من باور دارم این است که ما مجبور خواهیم شد برویم و حکومت انقلابی ایران را نابود کنیم. همکارم مرضیه حسینی از کنگره به ما پیوسته. مرضیه، به گمانم متحدان سیاسی آقای ترامپ در کنگره هم سردرگم هستند برای اینکه یک لحظه واکنش نشون میدن به حرفی از او که چند ساعت بعد خود او اون رو نقض میکنه. آره، شرایط براشون سخت هست. من که داشتم با آقای ریک اسکات مصاحبه می‌کردم خیلی شرایط پیچیده‌ای بود. من بودم خبرنگار فاکس نیوز و CNN هم بغل من ایستاده بود. بعد اینکه با من که حرف میزد، چون میدونه مخاطبای من ایرانی هستن، یک ادبیاتو داشت. بعد این وسطش مجبور میشد بچرخه طرف فاکس نیوز، یه توضیحی هم به مخاطبان آمریکایی بده، دوباره برگرده. مثلا حرفش این بود، گفت اصلا از من اگر بپرسید که من میگم مذاکره و اینا خوب شد انجام شد، خوب شد مذاکره کردیم، خوب شد محاصره کردیم، اما راه حل نهایی از بین بردن جمهوری اسلامی هست. این آقای اسکات شاید بعد از آقای گراهام در کنگره آمریکا دومین فردی باشه که به شدت مواضع ضد جمهوری اسلامی داره و توی مصاحبه‌هاش هم اشاره به نابودی برنامه هسته جمهوری اسلامی نمی‌کنه، اشاره به خود جمهوری اسلامی می‌کنه و تاکید می‌کنه، میگه اگه از من بپرسید ما باید آخرش این کارو انجام بدیم، آخرش باید بریم که جمهوری اسلامی رو از بین ببریم و راهش هم فقط جنگ هست. من با 4 سناتور به طور کلی اینجا امروز در کنگره مصاحبه کردم، با 1 نفر دموکرات سناتور گری پیترز از ایالت میشیگان و 3 نفر دیگه جمهوری‌خواه. همین آقای اسکات مصاحبهش رو دیدیم، سناتور مایک براونز جمهوری‌خواه از ایالت داکوتای جنوبی با سناتور جانسن صحبت کردم از ایالت ویسکانسن و آقای اسکات. اون 2 نفر دیگه مثلا سناتور جانسن حرفش این بود، گفت در طول تاریخ معاصر آمریکا بعد از بیل کلینتون تمام رؤسای جمهور ما به طور متفق القول گفتن باید جمهوری اسلامی از دستیابی به سلاح هسته‌ای منع بشه، اما هیچ کدوم جسارت این کارو نداشتن. نه تنها جسارتش رو نداشتن، بلکه افرادی مثل بایدن و اوباما اومدن میلیاردها دلار پول در اختیار جمهوری اسلامی قرار دادن و به خاطر همین هست که ما الان در چنین شرایطی قرار گرفتیم که باید تا این حد
در واقع از طریق جنگ علیه جمهوری اسلامی پیش بریم و دفاع بکنیم. تاکید کرد، برگشت دوباره طرف خبرنگار CNN و فاکس نیوز، گفت دلیل این کار هم که می‌کنیم این هست که جمهوری اسلامی این حملات الکترومغناطیسی رو می‌خواد علیه آمریکا شروع کنه که این حمایت رو من مجبور شدم برم سرچ کنم بفهمم منظورش چیه. اشاره به بمب هسته‌ای در ابعاد بالا که سیستم برق دولت آمریکا رو از کار بندازه و گفت چون این حملات قرار هست سر آمریکا بیاد، این روایتی که می‌دونیم جمهوری‌خواه به شدت روی اون تمرکز می‌کنن، ما ناچار هستیم که از تمامی ابزارهای موجود برای حملات نظامی و تغییر رژیم در ایران استفاده بکنیم. و 2 سناتور دیگه، بریم این مصاحبه رو ببینیم، بخشش رو برگردیم. Again, I view Iran with a nuclear weapon as an existential threat to America. بله، خب بازم میگم شخصا ایران دارای سلاح هسته‌ای رو یک تهدید موجودیتی برای آمریکا میدونم. همه رؤسای جمهوری آمریکا از زمان بیل کلینتون تا امروز گفتن که آمریکا نمیتونه اجازه بده که ایران به یک قدرت هسته‌ای تبدیل بشه. با این حال هیچ کدومشون در این باره کاری نکردن. در عوض اوباما و بایدن میلیاردها دلار برای تقویت رژیم روانه ایران کردند. به همین دلیل هم بود که دونالد ترامپ مجبور شد تصمیم سختی بگیره. اون میخواد جلوی یک حمله و تهدید موجودیتی علیه آمریکا رو بگیره و به سرانجام رسوندن این هدف آسون نیست. فکر میکنم اگر نگاهی به آینده داشته باشیم بتونیم سرانجام این آیت الله ها رو به قعر تاریخ بندازیم و فقط تصور کنین نبودن اینا برای صلح و ثبات جهانی چه معنایی خواهد داشت. پس من به سهم خودم امیدوارم رئیس جمهور ترامپ موفق بشه برخلاف خیلی‌ها، چه بین همکاران دموکرات و چه اهالی رسانه که به نظر میرسه آرزوی شکست ترامپ رو دارن، منم امیدوارم او سرانجام موفق بشه. I hope President Trump succeeds. اون مدت زیادی سعی کرد با این حکومت کنار بیاد و از راه دیپلماسی مسئله رو حل کنه و در این مسیر هم صبر زیادی به خرج داد. اما به نظر میرسه دیگه صبرش تموم شده و به این نتیجه رسیده که اونها واقعا قصد ندارن به یک راه حل مسالمت آمیز برسن. این اتفاق ناراحت کننده است، اما از همان اول هم میدونستم چنین احتمالی وجود داره. حالا اون خیلی روشن و صریح میگه یا باید پای میز مذاکره بیان یا مجبور میشیم به شکل دیگه‌ای با این موضوع برخورد کنیم. سناتور دیگری که باهاش صحبت کردم، سناتور پیترز، اگرچه به عنوان یک دموکرات مواضعش متفاوت بود، اما اون هم باز از طریق ختم این قاعده، از طریق مذاکره تاکید میکرد و میگفت این جنگ دیگه نمیتونه طولانی تر از این باشه. و در پایان سناتور لینزی گراهام هم امروز پستی منتشر کرده و تاکید کرده مسئله حمله به جزیره خارک و تصرف جزیره خارک میتونه در واقع معادله رو کامل عوض بکنه و اون راه حل نهایی این جنگ هست. توصیه به ترامپ. ممنونم از تو. مرضی حسینی، همکارم از کنگره آمریکا. گروه همبستگی ملی برای ایران در ادامه تجمعات شنبه‌های اعتراضی در آمریکا برای برگزاری زنجیره انسانی در واشنگتن فراخوان داده. بر اساس این فراخوان، این تجمع در یادمان کشته شدگان و جان باختگان و همزمان در حمایت از آزادی زندانیان سیاسی و مخالفت با اعدام برگزار میشه. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و مدرس دانشگاه هریسبرگ و هماهنگ کننده این تجمع از واشنگتن با ماست. آقای آرام، شما مدت هاست به خصوص از جریان زن زندگی آزادی تجمع‌های این چنینی رو مخصوصا هم شنبه‌ها برگزار کردید. چه دستاوردهایی تا الان داشته و امید دارید که این تجمع اخیر چه دستاوردی داشته باشه؟ ما تقریباً الان 23مین هفته خواهد بود که به صورت پیاپی ایرانی‌های منطقه واشنگتن دی سی و اشکال مختلف در نقاط مختلف این شهر حضور داشتن. سعی مجموعه سازمان همبستگی ملی برای ایران هم این بوده که صرف نمایش خیابانی یا یک حضور کور و بی هدف نباشه و هر در واقع حضوری سعی شده که طراحی بشه به نحو مقتضی بر اساس اتفاقاتی که داره میفته. کما اینکه شما هم تو خبرها اشاره کردین، تو این در واقع لابلای اخبار اساساً مسائل حقوق بشری، عاملیت مردم، اینها گم هست که این چه در مذاکرات و گفتگو، چه در وضعیت جنگی و نظامی و چه در شرایط آتش بس، اساساً موضوعیت مردم اینجا در واقع محلی از اعراب نداره. برای همین کار سازمان‌ها و گروه‌های مثل ما اینه که در نقاط سیاسی و مهم که واشنگتن دی سی یکی از اونها هست، توجهات رو به این مسائل جلب بکنیم. همین مسئله الان این رویارویی نظامی در صدر اخبار در آمریکا و نقاط مختلف جهان قرار گرفته و وقتی ایرانی‌ها در واقع برنامه‌هایی رو هماهنگ می‌کنن که مخالفین رژیم، این شبکه گسترده مخالفین رژیم رو
به شکلی به هم پیوند بدن و کنار هم جمع بشن، توجه افکار عمومی و رسانه‌ها که در واقع واقعیتی که در ایران اتفاق میفته چه هست، تمام تمرکز این برنامه‌ها و نوع طراحی این حضور میدانی به خصوص در شهر واشنگتن دی سی از این قرار است. چقدر به نظرتون در این شرایطی که به خصوص بعد از جریان جنگ بسیاری از ایرانیان ممکنه ناامید شده باشن، مطمئن نیستند که مسیر به کدام سو داره میره، در ایران بسیاری از عزیزانشون هزینه‌های سنگینی دادن، چقدر فکر میکنید که جمع کردن ایرانیان الان دشوارتره، آسان‌تره، مثل همون زمان اعتراضات دی‌ماه هست یا شرایط تغییر کرده؟ اساساً جامعه ایرانی به دلیل تنوع و رنگارنگی که داره مسئولیت سختی بر دوش هماهنگ کننده ها و سازمان ها و جریان های سیاسی هستش که اونها رو علی‌رغم تنوعی از نگاه های سیاسی و جناح‌بندی های فکری کنار هم جمع بکنه. و خب به خاطر فراز و نشیبی که الان شاهدیم، شما هم تو خبرها گفتین صبح ممکنه آقای ترامپ یه موضعی رو بگیرن، ساعتی بعد این موضع تغییر کنه و فردا یک موضع سوم دیگه ای گرفته بشه. برای همین تو این وضعیت طبیعتاً ممکنه اثراتی در شکل نحوه مبارزه و حضور مردم داخل و خارج از کشور داشته باشه. خب اون وظیفه سازمانایی مثل ما هستش که بتونیم این پیوند رو مستمر حفظ بکنیم و نگه بداریم. برای همین هم در واقع نوع پیام‌ها و مسیجینگ و شعارها اهمیت داره که همچنان مبارزه امری مستمره و یک ماراتون سیاسیه و لزوماً در واقع این آخرین حضور ما یا آخرین شکل مبارزاتی ما نیست و این باید ادامه پیدا بکنه. تو وضعیتی که به خصوص مردم دارن از لحاظ معیشتی، مسئله اجاره بها هست، افزایش روزافزون قیمت ها هستش، کالاها، مسئله بیکاری، موج بیکاری، همه اینها باید توجه تو جمهوری اسلامی در پی رفاه و حل مسئله بحران‌های مالی و اقتصادی و معیشتی و سیاسی نیستش. برای همین لازمه که این حضور مستمر ادامه پیدا بکنه و همه جای دنیا، در همه ملل همیشه همینطور بوده. تظاهرات میدانی، حضور خیابانی همیشه تونسته اثرات خودش رو داشته باشه. به هر حال یه تلاش، توجه افکار عمومی، توجه رسانه‌ها و فشار اونها به سیاستمداران و حکومت‌های محلی. ممنونم از شما. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و مدرس دانشگاه هریسبرگ و هماهنگ کننده این تجمع از واشنگتن با ما. از دقایق پیش جام جهانی 2026 به طور رسمی با دیدار افتتاحیه میان مکزیک و آفریقای جنوبی آغاز شده. تورنمنتی تاریخی که برای اولین بار با حضور 48 تیم و به میزبانی مشترک آمریکا، کانادا و مکزیک برگزار میشه و عنوان بزرگترین جام جهانی تاریخ فوتبال رو به خودش اختصاص داده. در این دوره 104 مسابقه در 16 شهر مختلف برگزار میشه و فینال این رقابت‌ها هم در ورزشگاه نیوجرسی آمریکاست تا قهرمان جدید فوتبال جهان مشخص بشه. همکارم رضا محدث از مکزیکو سیتی در مکزیک که از طریق خط تلفن به ما پیوسته، متاسفانه ارتباط تصویرمون برقرار نیست، اما به جای تصویر رضا تصاویر زنده رو داریم میبینیم از تجمع هواداران جام جهانی که در نقاط مختلف دنیا جمع شدن و دارن بازی ها رو میبینند. رضا، از حال و هوای اونجا به ما بگو در این اولین روز شروع بازی های جام جهانی. البته همونطور که تو هم اشاره کردی، همین دقایق پیش بود که با سوت داور برزیلی رسما رقابت‌های جام جهانی 2026 که بزرگترین جام جهانی تاریخه با حضور 48 تیم و با دیدار تیم‌های ملی فوتبال مکزیک و آفریقا در ورزشگاه تاریخی آزتک‌ها، ورزشگاهی بسیار بسیار خاطرانگیز آغاز کار کرده. میتونم بهت بگم الان که ساعت مثلا 1:07 بعد از ظهر اینجا، از ساعت 6 صبح که ما اومدیم و مستقر شدیم بیرون ورزشگاه آفریقا، همینطور می‌دیدیم که غیر هواداران و علاقه‌مندان به تیم مکزیک اینجا اصلا تعداد اندکی انگشت شمار هواداران آفریقا جنوبی اینجا حضور داشتن، اما چشم کار میکنه نه تنها اینجا بیرون ورزشگاه، بلکه در شهر مکزیکو سیتی هم هواداران مردم مکزیک میتونم بگم که یک از سبوش هستن، مکزیک رو پسند دارن و سر از نمیشناسن. برای
مسابقه امروز. همین الان که با دارم رادیون ورزشگاه هستم اینا میگم که هزار نفر از سواران تیم ملی فوتبال مکزیک اهالی مکزیک بیرون ورزشگاه جمع شدن اینجا جشن پایکوبی می‌کنن. کمی اونتر باز هم شاهد این هواداران مکزیکی هستیم که اینجا هستن. شهر مکزیکو سیتی امروز به خاطر برگزاری مسابقه افتتاحیه تعطیل رسمی اعلام شده. اینها رو کنار بگذاریم، تجمع اعتراضی این خانواده‌های ناپدید شدگان مکزیکی هم تونستن خودشون رو برسونن به نزدیکی ورزشگاه آزتکا با وجود تدابیر شدید امنیتی که هست. اونها هم خودشون رسوندن از این تاریخ میخوان استفاده بکنن و اعتراض خودشون رو شاید به گوش جامعه جهانی برسونن. هزاران نفر خبرنگار از نقاط مختلف دنیا اینجا حضور دارند و پوشش میدن رقابت‌های جام جهانی رو. شاید فرصت قاعدت شدند و اومدن اینجا و در این روز این تجمع نسبتاً بزرگ رو هم شاهد که مقابل اونها بسیار بزرگی از پلیس هم هست. و خدمت شما بکنم یکی دیگه از دردسرها اینجا قیمت بلیت فردا واقعا سرماوره و اشک هواداران رو در این دوره جام جهانی در آورده. من اینجا تکاتک آدمایی که رد می‌شدن و چون من ایستادم بیشتر کسانی هستن که حامیان مالی بلیت داشتن دوباره در ورزشگاه تکاتک کسانی که بلیت داشتن و می‌پرسیدم بین 1200 دلار آمریکا هزینه کرده بودن. خود من در سایت فدراسیون فوتبال فیفا رو برای قیمت که پیدا 1500. بله رضا ازت عذرخواهی میکنم، کیفیت صدات هم متاسفانه خیلی خوب نیست، قابل درک هم هست با توجه به جمعیت انبوهی که اونجا در نزدیکی استادیوم هست. معمولا خطوط تلفن در این وضعیت ها خوب کار نمیکنه، ولی فکر میکنم فحوای کلام رضا محدث رو شنیدیم از مکزیکو سیتی در مکزیک در این ساعت‌های اولیه شروع بازی‌های جام جهانی 2026. در واکنش به تشدید تنش‌ها در خلیج فارس، مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا میگه با عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی درباره تحولات اخیر گفتگو کرده. کایا کالاس هشدار داده بازگشت به جنگی تمام‌عیار در منطقه هزینه سنگین برای همه کشورها داره و مسیر دیپلماتیک کماکان بهترین راه برای خروج از این بحرانه. خبرنگارمون علی حسنپور از برلین به ما پیوسته. علی، گمان میکنم حداقل در مقایسه با آقای ترامپ حداقل رویکرد اروپایی‌ها کم و بیش از اول مشخص و روشن بوده که به دنبال دیپلماسی ان برای برون رفت از این بحران. دقیقاً همینطوره فرداد که تو میگی. واکنش‌های زیادی داشتیم امروز و اونها رو میشه در واقع به دو بخش تقسیم کرد، سیاسی و اقتصادی. در سطح سیاسی فریدریش مرتز صدراعظم آلمان اینجا در برلین در سخنرانی خودش در پارلمان این کشور بار دیگه بر حمایت راه حل دیپلماتیک همونطور که تو بهش اشاره کردی اشاره کرد و گفتش که خب دولت آلمان همچنان برای حل و فصل سیاسی این بحران تلاش میکنه که این در واقع بحران از راه دیپلماسی حل بشه. مرتز همچنین آمادگی آلمان برای مشارکت در تامین امنیت تنگه هرمز رو یه بار دیگه تکرار کرد، البته مشروط به این که خب میدونیم شرایط لازم برای چنین مشارکتی هم فراهم بشه. همچنین گفتش که مرتز از نگاه برلین ایران باید برنامه هسته‌ای خودش رو به صورت دائمی و قابل راستی آزمایی متوقف بکنه و اضافه کرد در خصوص امنیت اسرائیل گفتش که امنیت اسرائیل و کل منطقه از جمله کشورهای حوزه خلیج فارس باید یک تضمین امنیتی بشه، چرا که خب به گفته او بدون تحقق این شرایط هیچ صلحی پایدار در منطقه شکل نمیگیره. ایتالیا هم واکنششون داد. جورجیا ملونی نخست وزیر ایتالیا موضع‌گیری کرد و او هم گفتش که اگر جمهوری اسلامی آمادگی خودش رو برای مذاکره نشون بده باشه، پس اروپا هم باید آماده بشه که فشارها رو کم بکنه. اما اگر گفتش که در مقابل هشدار داد که اگر تهران به تهدید در واقع آزادی کشتیرانی در تنگه هرمز ادامه بده و به گروه‌های نیابتی خودش هم در واقع بخواد که حمایت بکنه، اون موقع باید اتحادیه اروپا تحریم‌های بیشتری رو علیه جمهوری اسلامی اعمال بکنه. ممنونم از تو علی حسنپور، همکارم از برلین با ما، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم
ببینید.